تا حالا چند نفر دفعه دوم اومدن؟ قبل تو با حمید اسدی هم دوباره ضبط کردیم. اون تنها کسی که تا رو برای دفعه دوم اومده. حمیدم به خاطر اینکه آخه ما یه قولی دادیم آخر پادکست که با هم ضبط کرده بودیم، اونم این بود که بشینیم راجع به اشتباهاتی که توی استارتاپ‌های قبلیمون داشتیم صحبت بکنیم. چون واقعا هم برای خیلیا اون قسمت‌ها شنیدنیه، یعنی آره. ریویو کردن اون بحث‌ها و مشکلات و اتفاقایی که افتاد فکر کنم بیشترین قسمت جذابیت رو برای بقیه داره که چی شد واقعا. پاک اپ نایت رو دیدی؟ نه. یه ایونت دیگه whatever. یه ایونته که بچه‌ها میان در مورد مثلا جایی که بجریدن صحبت میکنن. واقعا چند وقت پیش یکی از رفیقان وی سی ریل ونچرز، آیزک، نمیدونم میشناسیش نه، اون در مورد فاکاپایی که تو وی سی انجام داده بود داشت صحبت میکرد که مثلا خیلی جدی میگه آقا اینجا دیگه ما قهوه‌ای شد دیگه، همه چیز زدیم ترکید. جالبه، فقط یه اشکال داره، من نرفتم. من تو بیار بالا. هر دفعه چیز میکنن، مثلا چند دفعه گفتم بریم صحبت کنیم، ماشاءالله دیگه اینقدر فاکاپ زدیم دیگه، پرو شدیم تو فاکاپ زدن. احساس میکنم سلبریت کردن فیلیر خیلی قشنگی نیست. احساس میکنم یاد گرفتن ازش و مثلا احساساتی نشدن در که آقا ما اینجا ریدیم، آقا چقدر بده، او مثلا تعریف خودتو نذاری روی فیلیر خوبه، ولی اینکه مثلا تشویق کنی آقا طرف رید باری کلا مثلا. آخه خب مودم شده. آخه اگه نگاه بکنید تو سیلیکون ولی تا کمپانیا فیل میشن، سری سی او خیلی با افتخار میاد مثلا میپذیره که ما فیل شدیم و به این دلیل و به این دلیل، و چون این اتفاق اوایلش خب خوب بود ولی چون زیاد شد و ترند شد که هر کی تا فیل میکنه میاد راجعش حرف میزنه، یه مقداری قضیه خاص شد به اصطلاح. ولی کلا آخه از اون ورم منم خیلی دنبال ساکسس استوریز نیستم، به خاطر اینکه کتاب بخونید هستش دیگه. ولی من واقعا توی بسکتبال مثلا این جمله‌ای که مثلا مایکل جردن و کوبی برایانت و اینا دارن میگن، من با اون خیلی بیشتر کانکت میکنم، چون آرگومنت قضیه اینطوریه که ما اینجوری نیستیم که خیلی خفنیم. تنها دلیلی که ما مثلا شما ما رو به عنوان مثلا یه سوپر استار میشناسین به خاطر اینه که ما انقدر خوردیم زمین و فقط پا شدیم. بقیه همه کاری میکنن، همه تلاشاشون رو میکنن، هم فیل میشن. فقط اونایی که اینجوری نیست که اونایی که برنده شدن لاکی بودن برنده شدن. درسته. اونایی که برنده شدن فقط هی باز پا شدن و هی کردن و انقدر میکنی تا بشه دیگه. میدونی یعنی و منم بچه‌ها اینجوری درست میشن. آره و منم مثلا دلیلی که مثلا ما همچنان هی داریم استارتاپ میزنیم خیلی به خاطر این نیست که چون اگر میفهمیم که این کاره نیستیم که تا حالا باید ول میکردیم. میدونی فقط نکتهش اینه که احساس میکنم انقدر هی پا میشی تا بکنی تا بشه. حالا هر بارم یه روش دیگه میری و یه مقداری هم خب مثلا من وایستری، ولی سلبریت قراره. آره سلبریت به اون معنایی که بیا تشویق ممنون از اینکه دمت گرم این کارو کردین، نه. درست. ولی من ریویوشو خیلی دوست دارم. قبول دارم. بالاخره میگن اگر از قدیمت چیزی یاد نگرفتی همش هدر رفته. درسته. حالا من حمیدو خیلی دوست دارم، این در مورد اصلا حمید نیست، حمیدو خیلی عاشقشم، بچه خیلی راجع به حمید حرف نزدی. I know just like he came back. اتفاقا با هم 2 ساعت ما داریم صحبت میکنیم قبل از این. بعد چیزی که قشنگ بود داشتیم میگفتیم، حالا داریم در مورد خودمون میگیم که به به، ولی هم موفقیت‌ها رندومه، هم فیلیرها خیلیش رندومه. بعضی جا که آقا شما کلا اتلیت خوبی نیستی، شما کلا مثلا ورزشکار استارتاپ خوبی نیستی، یاد میگیری دیگه، عقب بدو تا دویدنت خوب شه. یه سری اشتباه مثلا راحت‌تر پیش میاد. ولی خیلی موقع کمپانیه مثلا داره اگزییت میکنه، یه چیزی پیش میاد، طرف مثلا میگن که اونش رگ برگ میشه و دیگه نمیاد سر کار، خراب میشه، ترکید، رندومه. یا اینکه مثلا آقا x.com و پیپل آفیساشون جلو هم بود، اینا دیدن آقا مارکت شیر 50-50 شد، گفتیم بریم داخل با هم مرج کنیم و پیتر تیل و نمیدونم ماسک و بقیه اون از اونجا در اومدن، اونم رندوم بود. اصلا من از دید من خیلی قضیه رو حتی استارتاپ و کمپانی، من دلیلی که پشنه عشق، من دلیلی که با استارتاپ حال میکنم اینه که خیلی شبیه زندگی، خیلی شبیه تیم فوتبال درست کردن و با رقیب بازی کردنه، خیلی شبیه
بازی مثلا بازی بورد گیم میمونه، خیلی شبیه مثلا لیگ آف لژند میمونه. میدونی اینه که برای من خیلی جذاب بود. وگرنه مثلا فاز کار کردن و مثلا کارخونه بزنیم و اینا که مثلا ما از اون زاویه که نگرفتیم که جنسش از جنس گیمه، میدونی جنسش از جنس بازی و خب بازی هم میبازی دیگه. تو مثلا سوپر ماریو دسته رو بگیری دستت که یهو دست اول که نمیری در مرحله آخر، درست 10 بار مرحله 1 رو میبازی، 30 بار مرحله 2 رو میبازی، 40 بار مرحله بعدو میبازی، انقدر هی میبازی فیدبک میگیری، هی یه تاچ کوچیک دوباره یکم بهتر میپری، اون یه تیکر رد میکنی. اینه که برای من خیلی جذابه. و واسه همین اصلا قضیه اشتباه، کلمه اشتباه اصلا باید توش برداریم. میدونی اینی که آقا یه کاری کردی یه فیدبکی گرفتی دیگه، چون ممکنه یکی دیگه اون کاری که تو کردی اشتباه بوده رو بکنه اون کار درست باشه. میدونی یعنی لزوما اصلا کاری که من و تو داریم میکنیم اینجوری نیست که از اشتباه‌ها یا از موفقیت حرف بزنیم. ما فقط داریم میگیم آقا ما این کار رو کردیم اینجوری هم شد دیگه. حتی اگرم میخوای تصمیم بگیری که این کار رو تو میخوای بکنی یا نمیخوای بکنی، با آپ تو یو. منم همچنان این چالش رو دارم. یعنی من تو هنوزم توی کمپانی‌های جدید اینجوریام که آقا این کارا رو موقع کردی نجش این شده، ولی باز میخوای این کارو بکنی یا نه. یعنی لزوما هم هنوز فیدبک آموزنده ازش نگرفتم. فقط دیتا پوینت هم از این که ممکنه ریزاتشی باشه بیشتر شده. دقیقاً. شما نمیتونی قشنگ بدونی که کاری که انجام دادی واقعا اشتباه بود یا نه، چون فاکتوراش زیاده. آقا مثلا داریم میگیم شما یو ایکس صحبت کن، CTA تو کال تو اکشن تو بذار مثلا پایین سمت راست، پایین سمت چپ، یا مثلا هر جا 4 تا کورنر داری دیگه. کمپانی فیل شد تو CTA گذاشته بودیم بالا سمت چپ، ولمون کن بابا، اون دیگه دلیل کمپانی نیست. حالا کمپانی فیل شد، اینم اتریبیوت. ماشین لرنینگ در مورد چیز پرسونالایزیشن اتریبیوشن یه چیز داره، یه مثال قدیمیه. میگه آقا طرف سرش درد میکنه، آسپرین میخوره، سرش خوب میشه. طرف سرش درد میکنه، مثلا یه بشقاب ماکارونی میخوره، آسپرین میخوره، سرش خوب میشه. طرف سرش درد میکنه، ماکارونی میخوره، سرش خوب میشه. دلیلش کدومه؟ نمیدونی. آخه معمولا هم اگه دقت بکنی یک دلیل نیست. یعنی اینجوری نیست که تو یه کاری بکنی یهو اصلا یهویی هم آخه نمیوازی. یعنی یهو اینجوری که یهو یواش یواش میبینی که اوه تمام. یعنی اینجوری نیست که یه کاری کردی اون چون اون یه کاری کردی و مثلا فیل شد. و همون قدری که کامپاوند کارهای خوب باعث یه اتفاق بزرگ خوب میشه، کامپاوند اشتباههای کوچیک کوچیک هم باعث یه اتفاق عجیب غریب گنده میشه. یعنی مثلا من خودم میتونم برگردم و به گذشته و دونه دونه اشتباهامو نگاه کنم. اصلا قبل از اینکه پادکست رو با هم شروع کنیم، به خاطر که من تو 2-3 ساعت با هم راجع به این قضیه صحبت کردیم، کاش اونا رو ما میتونستیم مثلا. نمیدونم چرا وقتی سعی میکنیم اینا رو ریکورد کنی جمله بندی عوض میشه، ولی سعی میکنم تا جای چیزی دیگه مثلا حواست هست که آقا یه چیزی داره نگات میکنه. آره، ولی اگه یاد باشه موضوعی که داشتیم با شوجه صحبت میکردیم بهت گفتم وید، من از این میترسم که احساس میکنم اشتباهی رو که قبلا کردم و باز دارم دوباره میکنم. میدونی یعنی احساس میکنم که یا ازش درس نگرفتم یا رتروشو ران نکردم که ببینم واقعا چه فیدبکی ازش باید گرفت، یا هنوز مطمئن نیستم که اون کار واقعا اشتباه بوده یا نه. و همیشه نگرانی من از این قضیه اینه که دوباره توی این کمپانی جدید، توی این اپورتونتی جدید، دوباره حداقل همون اشتباه رو نکنیم. چون بای دیفالت وقتی ملت میگن این آدم تجربه داره، اینی که تجربه داره یه طرف، ولی این که تونسته تو کمپانی جدید یا تو کار جدیدش اون تجربه رو اپلای بکنه، حالا یه کار درست، چون لزوما هم حالا کار دو چون 1 و 2 که نبوده که اگه اون کارو نکردی حالا این کارو بکن درسته. تو یه کاری کردی نشد، احتمالاً 1000 تا کار دیگه هم قرار بکنی باز نشه. میدونی؟ و من آرگومنتم از این بود که تون اشتباه نکنیم. یعنی یکی از اصلا نکته قضیه اینه که باید تو فقط تون باید اشتباه کنی. درست. یه حرفی باز دوباره مرشاد پزشک توی پادکستمون با همون زد، اینجوری بود که تو نکته ویسی و اینوستمنت توی دوره جدید اینجوریه که تو تون پول میپاشی، سریع فیدبک بگیری ببینی کار درست بوده یا نه. یعنی هزینه‌ای هم که داری تو، یه هزینه تو حالا میتونی بشینی بگی آقا من میشینم انقدر فکر میکنم تا مطمئن باشم که ضریب خطای کارمو خیلی میارم پایین. خب ولی اونم زمانت کاست داره. تو میتونی به جای زمان پول جاش بپاشی. دقیقاً. پول میپاشی فیدبک بگیری ببینی اون کار اشتباهه یا نه. و نکته قضیه هستن همینه، یعنی اینکه آقا انقدر تو تون یه سری کار رو انجام بدی
که تون هم فیدبک بگیری. یعنی اصلا معمولا هم میگن که آقا هر موقع هم که شکست میخوری بازم باید خوشحال باشی، چون این نشون میده که داشتی حرکت میکردی، داشتی یه کاری رو میکردی. درست. پس تکنیک از قضیه اینه که فقط پس بتونی خیلی تون یه سری کارو بکنی و تون هم فیل کنی. میگن فیل فست، میدونی واقعا من جمله‌ای که دوستش دارم. حالا یواش یواش که میری واقعا آیتمایی رو برمی‌داری که اگه فیل هم شد بتونی ازش یه دیتا و یه فیدبک خوبی گرفته باشی. ببین درسی که شما از قدیم خودت میگیری اندازه اون درسه هر چیزی که الان داری یادت میاد. ما همش که یادت نمیاد دقیقاً چی شد، دقیقاً چه خبر بود فلان. بعد از لحاظ نوروساینس شما هر دفعه که حافظه خودت رو دوباره اکسس میکنی در اصل حافظه رو داری یه ذره تغییر میدی، نوروپته یه ذره عوض میشه هر موقع شما اکسسش میکنی. پس هر دفعه شما داری میگی آقا دیروز چیکار کردم، در اصل داری دیروز رو یه ذره عوض میکنی. شما حافظت هیچ وقت دقیق نیست، پرفکت اینفورمیشن نیستش. یکی دیگه‌اش این که نمیدونم، حالا شاید این نظر شخصی میشه چیز نکنه، مثلا اپلای نکنه به همه. ما تعداد چی میگه ایتریشن های من خیلی زیاد بود، زیاد کمپانی زدیم و ترکیدیم و فلان. یه جایی بهش رسیدیم، نمیدونم که کسی بهم ادوایس داد یا تو کتابی خوندم و اینا، ولی این دیگه یه چیز چی میگن پرینسیپال کورم شده. آقا اگر شما بگی آقا من یه سری اشتباه کردم، این اشتباه رو باید انجام ندم، داری یه ذره خودتو جدی میگیری. هم خودت هم کمپانیت هم وقتت اونقدر اهمیت نداریم. ما نت ما کلا چی میگن، ما غذای گیاهاییم. ما اصلا کود گیاهاییم. آخرش میگن you're dead people who are not dead yet. شما آدمای مرده این که هنوز نمردین. حالا یه خروار اشتباه کردیم، یه خروار مشکل برام پیش اومد، یه خروار خوردیم تو دیوار له شدیم. یه سریاش درس داره، خیلیاش درس نداره. توجه، خیلیش اهمیت هم نداره. حالا اگرم درس داشت و اهمیت داشت و باید یادت میون ولی الان یادت نیست چیکار می‌خوای بکنی؟ ولی من خب همین نکته‌ای که دارم میگم همین دیگه. من فکر می‌کنم با تجربه تر شدنه ترجمهش اینه که کارایی رو برمی‌داری پیک می‌کنی، تست می‌کنی که فیل شدنش بتونه برات درس داشته باشه. میدونی، یعنی اینجوری که یه سری کارا رو دیگه نمیری بکنی که اگه شد یا اگه نشد باز فیدبکی نگیری. تو کارایی رو میری برمی‌داری که اتفاقا از نشدنش هم مثلا مثل دیباگ کردن کد دیگه. میدونی یه قسمتی که ممکنه مثلا درست هم بکنی ولی ممکنه کار کنی، ولی اگه فهمیدم اگه دیباگ کنی باز هنوز نفهمیدی چرا کد درست کار نمی‌کرده رو دست نمیزنی. واسه همین می‌بینی هم شروع می‌کنی آیزولیت کردن و دونه دونه یه سری تیکه‌ها رو دست می‌زنی که مطمئن باشی اگه مثلا اولش هم دیگه موقع دیباگ کردن یه چانک کد کامل با جا برمی‌داری که اول مطمئن شی که این یه تیکه کلاً با هم باعث این قضیه شده. اشتباه هم به نظر من همینه. یعنی اینجوری که دیباگ، یعنی به نظر من تو حرفه‌ای‌تر نمیشی تو یه سری کارهای درست کردن، تو حرفه‌ای‌تر میشی تو دیباگ کردن. ببین دیباگ کردنش یه چیزه که شما مثلا میفهمید مایکرو اپتیمایزیشن میشه دیگه، مثلا این کوچیک جاهاشو چیز کن. چیزی که من این چیز تجربه شخصیمه، اونم انگلیسی هم کمتر حرف میزنم، قشنگ شده. کاری که من دارم میکنم اینه که دارم یکم یواشتر حرف میزنم. درست. مونتا جمله‌مو دارم سعی میکنم بیلد بکنم، یعنی اونقدی نمیتونم غریزی دیگه تون حرف بزنم، ولی مجبورم که یکم یواشتر حرف بزنم. منم سعی میکنم فارسی بیشتر صحبت کنم، کلا ذره سخته. یادم رفت مثلا راجع به دیباگینگ داشتیم حرف میزنیم. چیزی که من دیدم، تجربه‌ای که شخصی که من دارم، هر کسی که دیدم که واقعا مثلا به یه جایی رسیدن و من چی میگم، به تعریف من اینا آدمای ساکسسفولی ان. آقا آرومترن، نگرانیشون کمتره. مثلا نگرانی این که این اشتباه خواهم کرد یا نخواهم کرد، نگرانی این که آقا من الان میرم اینجا انگزایتی میشه دیگه، استراب میشه که مثلا من برم اینجا الان پیش میاد نمیاد. اینا این استراب کمتره، نگرانی کمتره. توجه. البته خب تجربه زیاد داشتن، کارا رو یه ذره قشنگتر انجام میده، یه سری کارا رو دیگه بر پرینسیپالای خودش رو درست کرده. ولی فکر می‌کنی اون آروم شدن از کجا میاد؟ نمیدونم. من میتونم بگم آروم شدن خودم از کجا میاد. نمیگم خودم ساکسسفولم اینا، ولی خودم یه ذره به آرامش رسیدم. من شخصا قبول کردم که آقا نه مثلا عمله مهمه نه بازدهش، انقدر رندومه، برو اونجا ببین چه خبره دیگه. میخوای بری همبرگر بگیری یا دیدی نداشت اصلا طرف همبرگر رو، چیکار میخوای بکنی؟ حالا بشین تو خونه مثلا منو رو دقیقاً ببین، من اینو میگیرم مثلا 4 تا سیب زمینی بیشتر نمیگیرم، 4 تا دونه.
who cares زیادی جدی گرفتی تصمیمو. اینو می‌خواستم بگم که دفعه قبل که اومدیم پادکست خیلی جالب بود، خلاصا کامنت زیاد اومد، دی ام زیاد اومد فلان، و ازم پرسیدی که مثلا آقا چند کی هستن فلان، و من داستان گفتم، دقیق نگفتم کیم. بس الان بگم کیم بعد یه چیز کامنت پشتش هم هست. باید جزئی هستم با اجازهتون. ما همدیگر رو 2015 تو آواتک دیدیم و من اون موقع من ای آی آر آواتک بودم، اومدم ایران رو شروع کردم مثلا کمک کردن آواتک و دیگه آنترپرنور رزیدنس شدیم. کلا یه سری کمپانی زیاد انجام دادیم، خیلیش فیل شد، چند تا اگزییت کرد خدا رو شکر. و در حال حاضر من یه پروداکت منیجر میگم، مدیر محصول، درسته عجیبه کنم فارسیش. اینا رو ولی منم دیگه مخالفم فارسی کنم. اینا رو منم اصلا خوشم نمیاد. جمله‌ای که میشه فارسی بگی رو باید بگیم، ولی اینو چون تو ایرانم من پراجکت منیجر میگم، نمیگم مدیر محصول. عجیبه برام کلا. ما یه تو خب پروداکت منیجرام چیز دارن دیگه، رنج دارن. یه رنج هست بهش میگن فول استک پروداکت منیجر. شما همه کار میتونی انجام بدی. شما میتونی فاند ریز کنی، میتونی دیزاین کنی، میتونی کد کنی، میتونی مثلا مارکت کنی، میتونی بفروشی فون. حالا این سلف پروکلیم یعنی خودم به خودم دارم میگم، ولی من فول استکم، مثلا همه کارا رو انجام دادم، میتونم راحت انجام بدم و فلان. الان وی پی پروداکت کمپانی مثل بلک کارت که ما کمک میکنیم کاستمرای ای کامرس بتونن مثلا آقا این پروداکت رو اول امتحان کنن. شما 5 تا پروداکت بگیر، بیاد خونه، پولشو نده، امتحان بکن، هر کدوم تصمیم گرفتی نگهداری پول اونو میدی. خیلی چیز ساده ایه، شما فقط پیمنت رو دیلی کردید. مثلا علاوه یو ایکس فلوش خیلی ساده است. ولی خب مخصوصا تو کووید و اینا دیگه کسی نمیتونه بره مثلا 15 تا جینو امتحان کنه یه دونه بخره، و 15 تا هم بخوای با کریدیت کارتت بخرید دونه مثلا $200 دیگه کریدیت کارت بلاکت میکنه، میگه چی داری میخری. مثلا اونجا پروداکت منیجرم، از اون طرفم وی سی یه فاندم که خودمون زدیم چند وقت پیش، اسمش کاناتاست، kanata.vc. خلاصه هم در حال حاضر هم پروداکت منیجرم هم اینوستر. حالا این تعریف ما بود. چیز جالبی، کامنت جالبی اومد، دی ام جالبی اومد برام سر همین اپیزود قبلی. یه چند نفر اینو گفتم، ولی خب یکیشون خیلی قشنگ گفت آقا تو کی هستی، چیکاره ای، چرا من اصلا به حرفت گوش بدم. برام جالب بود. از اون طرف گفتم خب آقا نمیخوای گوش بدی، نده، چرا من میپرسی؟ مثلا وقت تو برای من مهم نیست، وقت منم برای تو مهم نیست. ماش گفتیم آقا یه بنده خدایی هستیم دیگه، مهم نیست. گفت نه مثلا آخرش به این رسید که با چی صدات کنم. بعد من تو ذهنم آخرش نمیگم پیچوندم، گفتم آقا بالاخره منو صدا نکن، نگران نباش، من واقعا مهم نیستم تو بخوای مثلا چی میگن فکر تو با من ولی حق دارن. ببین واقعا منم خودم یه پادکست نگاه کنم باید بدونم یارو کیه، دارم راجع به چی گوش میکنم. حتی اگر بیل گیتس یه نفر آورده باشه باید بیل گیتس بدونم یارو کی آورده، میدونی؟ درسته، من میفهممش، ولی اینکه مثلا به طرف مسیج بزنم آقا تو کی میدی، این کار عجیبیه. نمیگم مثلا قشنگ هست، میگم عجیبه. بعد این منو برد تو فکر، یه چند ساعت تو فکر این بودم که آقا شما اگه کسی رو با برچسب بشناسی چیزش کردی، مثلا چی میگن عقلانیتش آوردی پایین. مثلا آقا میگیم طرف محدودش کردی، خیلی محدودش کردی فقط به اون کاراکتری که ایشون پروداکت منیجره. این شاید هازبنده، شاید بچه داره، شاید هزار تا کار دیگه هم داره میکنه. منم همیشه خیلی برام عجیبه که مثلا من که میرم تو اینستاگرام و مثلا توییتر و اینا رو نگاه میکنم، همیشه فکر میکنم که چرا این آدما، آیا اولین چیزی که من باید از این آدم بدونم اینه که جاب روزانه‌اش چیه؟ میدونی این توصیفش میکنه که این آدم کیه، میدونی؟ اصلا چه ماهی به دنیا اومده، من مهریم. خب من چه مهری؟ یعنی چی مهریم؟ برچسب بی خیال شد. برام همیشه اذیت میشدم سر این. مثلا آقا ما در مورد تک صحبت کنیم، یا فلان تک حالیشه. آقا من از اون طرفم تو تکواندو تو تیم سایپا ایران بودم، داشتیم پروفشنال شدیم، اومدیم اینجا چند تا مدال گرفتیم، تکواندو هم خیلی خوب حالیم. حالا من فقط در مورد تکواندو صحبت کنم که چقدر آدم ورزشکاریه. نه راستش بخوایم ورزشکار نیستم. چند وقت یه دفعه 2 تا یوگا میزنیم مثلا اوکی باشیم. از اون دفعه قبلی هم که اومدم تا الان نزدیک 11 خورده کیلو هم کم کردم. آره عجیبه اصلا. جالب، کمتر از یه ماه فکر می‌کنم. قفلی میزنم من رو چیزا. اصلا گفتم آقا چاق شدم باید کم کنیم دیگه. کیتو رفتم، بعد حالا اینترمیتنت فاستینگ چی میگم فارسی، من میگم روزه زیاد دقیق نیست.
ولی یه روزهای 36 ساعته داری که شما شب غذا میخوری، یه روز کلا غذا نمیخوری، صبح 2 روز بعد غذا میخوری. وقتی هم که شما رو کیتویی، چون غذا نخوردی بدن شات داون نمیکنه. بدن هر چی کمتر غذا میخوری مغز تیزتر میشه. خیلی چیز جالبه. یه ماه و نیم کیتو بودم، یه چیز نزدیک 7-8 تا از این 36 ساعت ها زدم. باورم نمیشه که تو به من میگی من ADHD دارم. یعنی من توی این 10 دقیقه که تو داری حرف میزنی از مشکلات اشتباه کردن تو استارتاپ حرف زدی، از این که لاغر کردی حرف زدی، از این که توی یه شرکت از این داشتی کار میکردی حرف زدی. برچسبم گفتی. آره برچسبم گفتی. بعد تو به من میگی من ADHD دارم. اصلا خیلی جالبه. جفتمون ADHD رو خوبه. میتونیم جفتمون داشته باشیم. آره اونم میشه. ولی من رسما بیش فعالم. آره. کلا چیزی هم که داشتیم میگفتیم، شما وقتی بیش فعال باشی تمرکز برات خیلی سخته. حالا ما از یه طرف بیش فعالیم، از یه طرف وسواس فکری داریم. کلا منیج کردن ذهن من برای خودم خسته کننده است. یه بچه 5 ساله است، حتی 12 تا بچه 5 سالن همشون میخوام من همه چی رو دست بزنن. هی بگم آقا نکن، وای ترکی بگیر اونو. ولی قبل ضبط آروم‌تر بودی. I can tell that. شاید. یعنی اصلا دلیلی که تصمیم گرفتیم گفتیم بذار بشینیم این حرفا رو با هم ریکورد بکنیم از اونجا به وجود اومد که واقعا من داشتم از یه سری ترسای درونم حرف میزدم و تو هم داشتی همونا رو میزدی. یعنی یه جوری اوپن اپ کرده بودیم. گفتیم بذار تا اوپن کردیم ببینیم میتونیم ریکوردش بکنیم، کپچرش بکنیم یا نه. الان یه ذره آنلاینم زیادی. آره اکتیویت شدی اصلا. دقیقاً. چون مثلا میخوام قشنگ صحبت کنم و راحت صحبت کنم و فارسی صحبت کنم. اصلا همین دیگه فکر نکن داری ضبط میشی. سخته. نه من اصلا دارم ایگنور میکنم. سعی میکنم. آره سعی میکنم. واقعا اصلا فکر کنم ریکورد نمیشه. یعنی همون جوری که داشتیم الان با هم حرف میزدیم. میخواستم برگردم به این حرفت که گفتی دیدی آدما آروم میشن وقتی هرچی با تجربه تر میشن. آره. منم تجربه شخصیم یه همچین چیزی هست و دلایلش به نظر من خیلی دلایل مشخصیه. یکی از دلایلاش اینه که خب من خودم آدمیم که خیلی موقعی تو میتینگ و اینا من آرامش تیما رو به هم میریزم. یعنی اینو دیدم. یعنی همش اینجوری هم که این چه وضع کاره، اینجا رو اینجوری کردی، اونجا رو برو این کارو بکن، اینجا رو برو این کارو بکن. و من خودم میبینم که اگه یکی با من این کارو بکنه من تقریبا دیگه دیسیبل میشم. یعنی دیگه انقدر اون استرس روم زیاد میشه که حتی دیگه اگه یه ساعتم وقت داشته باشم یه کاری رو انجام بدم دیگه نمیتونم انجام بدم. درست. پس یواش یواش اصلا داری یاد میگیری که آروم شدن و آروم بودنم اصلا کلا نیازه برای اینکه بتونی فوکس طرف مقابل تو خراب نکنی، حالش رو خراب نکنی. همونطوری که حال تو خراب میشه اگه یکی از دستت شاکی باشه و یکم استرس داری که یکی از دستت شاکیه، اون طرف مقابل هم همینجوری میشه. شماره 2 این که یادم گرفتی پیشنت باشی. اتفاقات زود نمیفته. اینی که تو میری داد و هوا رو میکنی اینجوری که بخاطر اینکه منتظری که اتفاقای سریعتر بیفته. درست. و تجربه بهت ثابت کرده که آقا میشه، فقط دیرتر از اون چیزی که فکر میکنی میشه. یعنی یه مقداری ولاسیتی تو اوورستیمیت کردی. و به نظر منم اینجوریه که با داد و بیداد هم چیزی حل نمیشه. یعنی من فکر کنم این 3 تا نکته باعث میشه که بای دیفالت آروم بشی. یعنی فکر کنم کاراکتری و شخصیتی هم نیست. یواش یواش بعد از یه دوره کار کردن میبینی اون یکی اون روش کار نمیکنه. میدونی اصلا اینجوریه که آقا اون روش الان کار نمیکنه. یعنی مثلا منم الان خودم همچین راضی نیستم که آروم شدم. یعنی اون آدم اگریسیوی که خیلی میخواد پوش کنه اینا راضی نیستم، ولی خب دارم میبینم که اون اتفاق باعث میشه که مثلا نشه دیگه. من کلا خیلی اینتنسم. مثلا خیلی یه مقدارش میشه گفت خشنم. دوربینه فکر کنم آخه تکونش دارم من. اوکی. میگم کلا خیلی اگریسیوم. وقتی که مثلا یه چیزی برام مطمئن باشم میام مستقیم مثلا اصلا بهت میگن وقت نفس کشیدن هم ممکنه بهت نتونم بدم. میگم آقا این اینجوری پیش اومد، این پیش اومد، این پیش اومد، اینجوری به خاطر اینکه این دو تا دیپندنسی رو داره ما با این کار انجام بدیم. داشتی یه چیزی که فکر می‌کردی. آدم زارب ترکوندم فکرتو. اینو در 2 سال اخیر اتفاقا خیلی کتاب روش خوندم اتفاقا تو این چند وقته. این 2 سال اخیر فهمیدم که آقا حرفم اشتباه نیست، احساس و نیتم هم اشتباه نیست، دیلیوریم خیلی بده.
خیلی همه رو چیز میکنم، مضطرب میکنم. آره و بعد اصلا اون وسطش هم میساندرست، اون چیزی که تو فکر میکنی گفتی اون چیزی نیست که اونا شنیدن. دقیقاً. بعد اون چیزی هم که میخوای پیش بیاد پیش نمیاد، چون اذیتش کردی طرفو. مثلا این طرف داره کارشو میکنه، زدی داغونش کردی. در اصل ایگوته که میگه مثلا چی میگن، امپاتی چی میشه فارسی؟ داری مثلا؟ آره میتونم نمیدونم. همدردی. آره واقعا؟ آره همدردی. مثلا شما همدردی با طرف نکرد که آقا استیت شما چیه، استیت فکریت و این کاری که من الان میکنم چه تأثیری رو تو میذاره، اینو هیچ وقت حساب نمیکردم. ولی بعدن دیدم بعد تیمام خراب میشد، اذیت میشدن، طرف مثلا پروداکتیویتیش میاد پایین. بعد دیدم آقا هم مثلا تمام آدمایی که فالو میکنن، مثلا تیم فرس من خیلی فالو میکنم از بچگی، این کتابشم اولین کتابشم خریدم، کلا این یه شخص خیلی تاثیرگذار زندگیم. این میگفت که آقا هر چی شما با تجربه تر میشی سوال بهتر میپرسی. ما اینو میشنیدیم، کلیشه شده بود. تا یه 15 16 تا کتاب خوندم سر این و یه چک لیست برای خودم درست کردم برای همین مشکل. میگه که 3 قسمته: listen, ask, advice. گوش بده، سوال بپرس، پیشنهاد بده. حالا جالبیش اینه اگر نتونستی گوش بدی سوال نپرس، ولش کن. اگه دیدی نتونستی آقا مثلا طرف شروع کنه صحبت کردن، اون اینتراکشن رو باید ول کنی. اگه تونستی گوش بدی سوال بپرس، ولی وایسا سوال خودش در میاد. سوالتو از قبل نکن، انتخاب نکن. وقتی که گوش دادی، سوالا رو پرسیدی، فهمیدی آقا طرف چند زل دایمنشنای ابعاد مثلا مشکل رو فهمیدی، اون موقع میتونی یه پیشنهاد بدی. میشه مثلا چه میدونم برای هر 10 دقیقه که گوش دادی 1 دقیقه باید سوال بپرسی، برای هر مثلا 1 دقیقه که سوال پرسیدی 10 ثانیه فقط باید ادوایس بدی. اینو که من شروع کردم فالو کنم، بی شوخی میگم عوض شد، مثلا رسما 180 درجه همه چی عوض شد. منیجر خوبی شدم. اصلا حرفی هم که میخوای به اون شخص بزنی، حالا تو ذهن خودت خیلی سریع‌تر تونستی داتا رو به هم وصل بکنی، تو باید با سوال کردن از طرف مقابل بذاری اون خودش به اون نتیجه برسه. درست. یعنی این که مثلا یک کاری رو کرده ازش بپرسی چرا این کارو کردی، و اگه مثلا نباید بهش بگی چرا اون کارو نکردی، باید بهش بگی اگه اون کارو میکردی چی میشد. به نظرت حالا اگه این کارو کردی اون نتیجه که اون کارو میکردی چیه. یعنی انقدر باید با شخص مقابل سوال و جواب بکنی تا اون شخص خودش به این نتیجه برسه. حالا ممکنه نتیجه که دلخواه تو هم باشه نیست، ولی تو نمیتونی یهو آن پوینت بگی آقا من به این نتیجه رسیدم. چون تو هم یهو تو اون لحظه به نتیجه نرسیدی. مثلا من خودم الان این چالش رو دارم. من خودم یهو تو میتینگ‌های صبح که میرم یهو مثلا همه چیو عوض میکنم. مثلا یا بچه‌ها اصلا اومدن دمو کنن، مثلا اینجوری که دمو رو نمیخوام ببینم، آقا من اینو میگم. ولی خب من برای خودم کل دیشب نشستم فکر کردم به یه نتیجه رسیدم. باید سعی کنم ببینم اونا هم به همین پروسس، یعنی اگه اونا اون پروسس رو نبینن پس واقعا آدم اشتباه کردی، به خاطر اینکه تو اون آدماتو آوردی که برات یه سری تصمیم حداقل بگیرن. آره ببین حرفت درسته، یه بعد اضافه هم داره. حرفت کاملا درسته. شما باید حواست هم باشه که هر چقدرم که وقت گذاشتی و فکر کردی و حلاجی کردی و مثلا دیزاین کرد، ممکنه هنوز خودت تو اشتباه باشی و اون یه شخص هر چقدر تجربهش کمتره، کانتکستش کمتره، هر چی، ممکنه یه چیزی، ممکنه یهو مثلا یه خلاقیتی بهش خورده باشه، یه چیزی بدونه که چی میگن این راه حل رو بهتر کنه. شما باید همیشه کانسیدر بکنی که هر چقدرم که میدونی، احساس میکنی در اصل نمیدونی. اون موقع سوالات قشنگتر میشه. مثلا سوالی که پرسیدی که مثلا اینو امتحان میکردی چی میشد، اونو امتحان میکردی چی میشد، آره جنیو باید بپرسی. یعنی خودت سوال قشنگی نیست. خودت هم باید دنبال این باشی که چرا نیست. هم فکری باید باشه. باید برگردی به فرضیه، مثلا نظرت در مورد این چیزه چیه، این مثلا الان این اسپکتش چی میشه، مثلا این زلش چیکار میکنه. منم منظورم نبود که مانیپولیتش بکنی، من اینجوری بودم که جنیوی با یارو دوباره بشین برینستورم بکنی. با هم دقیقاً با هم بشین این چیزه علیه طبیعت منه. خیلی اتفاقایی که داره تو دنیای بیزنس میفتم علیه طبیعت منه. همونطوری که علیه طبیعت استیو جابز هم بود. دقیقاً. میدونی و این همون داستانی که ولی خب تا این اشتباه رو نکنی، چون تو این نمیتونی
یکی بهت بگی یه کاری نکن نمیشه، باید بری بکنی. دقیقاً. بعد اون اتفاق نشدنش برات بیفته، چون و ایموشنش هم باید برات اتفاق بیفته. میدونی از نظر احساسی هم باید بهت بر بخوره، از نظر احساسی هم باید فیل بشی و سری بعدی فقط تو یه کاری دیگه میکنی که یه نتیجه دیگه بگیری. یعنی تو وقتی هر بار یه چراغو میزنی، چراغ روشن میشه، دکمه‌شو میزنی خاموش میشه، روشن میشه، خب دیگه هر بار بزنی you can predict این چیزی اگه میخوای یه کار دیگه بکنی، میخوای یه چراغ دیگه روشن کنی، نمیتونی همون دکمه، باید برو یه دکمه دیگه رو بزنی. پس همش هم اینقدر تو کارهای مختلف میکنی و واسه اسمش اشتباه نیست. یه اتفاقی میفته، یه ابزرویشنی داری، اگر نتیجهش برات ساتیسفکتوری بود که دمت گرم، اگه نبود باید یه کار دیگه بکنی. اشتباه نکردی. درست. فقط یه دستتو کردی یه جایی یه چیز زد بیرون، حالا نتیجهشو دوست داشتی ادامه بده، نتیجهشو دوست داشتی کارو عوض کن. فیل نکردی. دقیقاً. حالا اینا من هی بیشتر میگم که فیل میکردی، ساکسس میکردی، اشتباه کردی، نکردی، نمیدونم پول گرفته، همشون یه معنی داره. همشون هم معنی هستن و معنیشون هیچه. آخرش هیچ کدوم هیچ معنی نداره. یه چیزی پیش اومد، یه کاری پیش اومد، شما یه اشتباهی کردی، درست شد نشد. آقا مثلا چه میدونم فلانی اصغر یه کمپانی زد 15 سالش بود ترکید، مثلا چند میلیارد دلار بهش گیر اومد. اکبر مثلا 70 سالش بود، هیچ وقتم کم کار نکرد، همه کتابا رو هم خون، همه تجربیات هم کرد، هی هم میشست مدیتیت میکرد، همه کارهای درست رو بگیم کرد. بعد مثلا فقیر مرد. تسلا و ادیسون رو نگاه کن، توجه آخرش نمیدونیم چی میشه. مثلا بر هر ایلان ماسکی که در هر یه دونه ایلان ماسک مثلا 1 میلیارد نفر نزدیک به ایلان ماسک شدن بودن، ترکیدن. درجه ببین آخه مثلا سر مثلا نیکولا تسلا، خب اون فاز اینو برداشته بود که من اصلا پول برام مهم نیست، فقط میخوام اینونت بکنم. خب اونم اگه شاید زمان بیشتری تو زندگیش داشت و دفعه هزارمش دیگه میفهمید که آقا حتی اگرم واقعا دوست داری بیشتر اینونت بکنی، ولی اول باید مشکل پول و اینا رو باید چند تا مشکل حل بکن. آره. بعد میتونی اون کاری که میخوای بکنی و بکنی. یعنی یه مقداری که پرایورتی، اولویت داستانایی که باید اول حل بکنی عوض میشه. میدونی؟ یعنی مثلا شاید مثلا توی ریحون مثلا من خیلی اون اوایلش درگیر خود پروداکت و محصول اینا بودم، which is okay، یعنی درستم هست، ولی شاید تو همون قدم ولیو میدادم مثلا به فاندریز کردن. مثلا اول شاید باید اون مشکل رو حل میکردم و بعد میرفتم سر اون یکی. میدونی؟ یعنی اولویت این که اول سر کدوم مسائل میری. مثلا توی این کتاب اندرسون هورویتز The Hard Things About the Hard Things هست دیگه، میگه که مثلا اولین مشکلی که تو باید حل بکنی اینه که get the right people on the bus. اصلا مهم نیست چه آیدیایی چه کاری، get the right people on the bus. چون تو اصلا ایده هم قراره با اون آدمو برینستورم بکنی. اصلا تو اول ایده تو بگیری بعد آدمو بیاری، اصلا ممکنه ایده عوض شه. میدونی؟ واسه همین یواش یواش یه سری کارهایی هم که یاد میگیری اینه که اولویت بندی کدوم مشکلا رو من اول حل بکنم. میدونی ماها اولین وقتی یکم چیزتر بودیم، جونیور تر بودیم، ممکنه کاره رو درست انجام داده بودیم و بعدش هم یکم سورپرایز شده بودیم که چی شد. فقط نکتهش این بود که اون مشکل رو تو اون زمان قرار نبود حل کنی، یه سری چیزای دیگه رو بعد اولش حل می‌کرد. درست. میدونی؟ آره. شما وقتی که حالا این میتونه فانکشن تجربه باشه، میتونه فانکشن دانش باشه، هرچی. شما وقتی که اطلاعات بیشتر داری میتونی اولویت بندی رو راحت‌تر انجام بدی. حالا تو هم تو Hard Things About Hard Things میگه، تو چند کتابای دیگه میگه که مثلا واحد پول میشه currency، ولی مثلا مهمترین چیز توی استارتاپ ها رو دارم که بارش میکنم تمرکز این نیست که آقا مثلا من غذا نمیخورم، مثلا به مامانم هم سلام نمیکنم که کارا رو انجام بدم. تمرکز یعنی چه کارهایی انجام نمیدم، یعنی همون اولویت بندی است. بعد حالا اولویت مثلا چیز میگن، جف بیزوس خیلی در مورد این صحبت میکنه، میگه که آقا شما اولویتات بستی، فردا دوباره بشین نگاه کن ببین اطلاعات جدیدی اومده اینو عوض باید بکنی یا نه، ولی اولویتت استکه فرست ان فرست، اصلا فیفا هم نمیشه استکه. شما اینو فقط باید چیزش بکنی، پرایورتایزش بکنی، ولی فقط باید از بالاش برداری. نمیتونی بیای پایینی رو بگی آقا ما الان از این استفاده میکنیم، مگر اینکه اطلاعات جدیدی اومده باشه. ما همیشه می‌خواستیم همه کار رو انجام بدیم دیگه. مثلا می اومدیم استارتاپ رو چی میگن لینک کانواسمون رو درست کردیم، گفتیم آقا پرس ریلیس مثلا
لانچمون هم بنویسیم، حالا بیا مثلا بریم با VCS صحبت کنیم دک هم درست بکنیم. بابا یه پروداکت درست کن تو یوزر بگی. مثلا ما الان خودمون هنوز لوگو نداریم، میدونی 3 سال از کمپانی گذشته هنوز لوگو نداریم، میدونی چون اولویتات یواش اومده بیشتر اومده دست. آره میدونی پول تو اول کجا باید خرج بکنی، اول چه کاری رو باید اول انجام بدی، میدونی یواش دانشم تجربه و دانشم نکتهش به نظر من یکیه، فقط دانشه یکم کمک میکنه که تا جایی که حداقل میتونی یه سری چیزا رو دیگه حالا اگه خیلی نسسری نبود بخوای تجربه کنی نکن دیگه. میدونی درسته. یه سوال میتونم ازت بکنم؟ الان چه مشکلایی تو تیم درست کردن داری بهش میرسی؟ الان به کمپانیت به استیجی رسیده رسما باید خودت اسکیل بکنی دیگه. یه کمپانی اسکیل کردن یه جز خود اسکیل کردن یه اسکیل دیگه است. آره اول که اصلا باید به نظرم ببینی با خودت چندی. یعنی این چالنجیه که من همیشه داشتم، فکرم نکنم اب بین بره. تو هر استیجی من همیشه اینجوریم که خب الان تو این استیج میخوای چیکار کنی، الان تو این استیج میخوای چیکار کنی. و اولش اینه که خودت فیگر اوت بکنی که تو چه کارهایی خوب نیستی، خودتو از این کارها اخراج بکنی. درست. و تو چه کارهایی سوپر پاور، یعنی تایم تو کجا رو نمیتونی راحت‌تر هایر کنی، یعنی کدام قسمت اگه خودت وایسی بیشترین سودو داره. یعنی اگه بعضی از کارا رو مثلا میتونی بدی به یه سری نفر آدم دیگه بیان انجام بدن، باید اون کار رو باید بری بکنی هر چقدر سخته. اون قسمتی که شاید اون تاچ توه و اون آدمو نمیتونی راحت تر پیدا بکنی، اون کار رو باید خود بکنی. ولی تو اسکیل کردن تیم خب ببین چالنجاش هنوز هست. اول از همه اینه که بحث واقعا کامیونیکیشن چیز الکی نیست. نکته این که تو وقتی یه نفری اینه که همه چی احساس می‌کنی سریعتر اتفاق داره میفته، چون تو همه چی تو سر خودت. مثلا من پادکستام میخوام مثلا ادیت بکنم دیگه، نمیام یه لیست درست بکنم بگم اول این کارو میکنم بعد این کارو میکنم بعد این کارو میکنم. همه رو میدونم که این پادکست رو ریکورد کردم، میدونم تو این تاریخ ما آپلود کنم، میدونم اون موقع میخوام برم ادیتش بکنم، میدونم یه سری تیکه‌هاش هم هست که باید بیشتر روش کار کنم، مثلا صدا خراب شده باید اونا رو درست کنم. اینا رو من دیگه نمیشم بنویسم. یهو که میشی 2 نفر، یهو که میشی 3 نفر، یهو همه چی یواش میشه، در صورتی که تو انتظارم داشتی که آقا ما الان باید بیشتر شده باشیم. خب چون باید کامیونیکیت کنی، باید بگی آقا من باید بنویسی دیگه، آقا همون چیزی که قبلا نمی‌نوشتی باید بنویسی. توی استیج اولیه خب خیلی خوبه که آدمایی رو بیاری که قراره همون اندازه تو همونقدر فکر کنن برن کارا رو A to Z انجام بدن، که قرار نشه یه لایه دیگه بیاری بنویسن. این سوالی که داری میپرسی جوابش رو من بهت اینطوری میدم. به هر حال اسکیل کردن کار پیچیده‌ایه توی استیج اولیه، ولی به نظرم باید بتونی افرادی رو بیاری که چون تو از کمبود ریسورس رفتی آدم آوردی، نمیخوای بری دوباره آدم بیاری که دوباره حالا یه سری کارا باید اضافه تر بکنی که احتمالاً اکزیکیوشنش هم نمیگم حالا بدتر، ولی احتمالاً اون چیزی که میخواستی خودت انجام بدی نمیشه. بنابراین به نظر من نکته اصلی اسکیل کردن اینه که آدمایی رو بیاری که یه مقداری تعداد کلاهایی که میتونن سرشون بذارن بیشتره. یعنی اگه دیزاینر میاری، مثلا اون دیزاینر خودش هم پلنره، خودش هم کامیونیکیتوره، خودش هم میتونه دیسیپلین داره، خودش هم میتونه ددلاین بده اجرا بکنه. حالا اگه قراره من برم یه پراجکت منیجرم بیارم که من برم با پراجکت منیجر کامیونیکیت کنم، که پراجکت منیجر بره با انجینیر کامیونیکیت کنه، که انجینیر با دیزاینر کامیونیکیت بکنه، خب واقعا هنوز مدل تو پیدا نکردی اسکیل بکنی. تو زمانی اسکیل میکنی که دیگه میدونی اضافه کردن پروسس تو به هم نمیریزه. درسته اوورهدت رو چند برابر کردی دیگه. آره و تقریبا همیشه اتفاق میفته. یعنی من همیشه نمیدونم، من همیشه هایر میکنم ناراحت ترم، من همیشه فایر که میکنم خوشحال ترم. یه چیز قشنگی در مورد این خوندم، اینکه وقتی که شما داری تیمت رو هایر میکنی باید متوجه باشی که شما تصمیم گرفتن رو داری دلیگیت میکنی، نه اجرا رو. پس چه تصمیمایی اوکی خودت نگیری و اینترویوت عوض میشه. دقیقاً. یعنی اصلا دیدت تو اینترویو دنبال اون چیزایی که هستی عوض. اینی که داری میگی مثلا مشکل همین الان منه و من فکر می‌کنم تو این سوال داریم پرسی به خاطر بک‌گراند صحبتی که با هم داشتیم می‌کردیم. درست. یعنی مثلا من پروداکت دیزاینر رو مثلا دنبالش بودم،
و یه سری افراد رو هایر کردم که داشتم به پورتفولیوی دیزاینشون نگاه می‌کردم و واقعا هم کارشون خوب بود، واقعا پورتفولیوی آوتستندینگی داشتن. ولی وقتی وارد کار شدیم من دیدم من اصلا کار دیزاین از اینا نمیخوام. من اینجوریه که آقا برو فکر بکن ببین مثلا پرمیشنینگ رو باید چجوری هندل بکنیم، رول بیس بودن رو باید چجوری هندل بکنیم. و یا میبینم مثلا این آدمو برای این کار اشتباه من اصلا هایر کردم. میدونی اصلا باید یه چیز دیگه هایر میکردم. و تو وقتی میبینی که برای آدمایی رو داری هایر میکنی که برات آن بیهاف تصمیمایی بگیرن که میتونی سری برن جلو، اونو میخوای. من تو واقعا هم اجرا نمیخوای. واقعا حرف خیلی درستیه. تو یه سری ولی خب نکته اینه که وقتی تیمت کوچیکه تو نمیتونی یه لول آدم بیاری که پلان بکنن و یه لول آدم اگزیکیوتور بیاری. تو معمولا دوست داری که از همون اون آدمای اولیت هم باید ترفیع بگیرن برن مثلا تو لول مدیر. یعنی نباید بری ورداری برای یه نفر مدیر بیاری بالا سرش. باید اون یه نفر آدمو بره بیاره زیر خودش یه لول بره بالاتر. جفت کیسا پیش میاد. جفت کیسا پیش میاد. مثلا چند تا کمپانی هست میشناسم که کمپانی خیلی قشنگ کار کرد و مثلا CTO CEO whatever همه چی داشت، ولی مثلا شما به عنوان یه CTO کمپانی 5 نفره با 50 نفره خیلی فرق داره. 500 نفره خیلی بیشتر فرق داره. 500 نفره معمولا دیگه کد کامیت نمیکنه. 50 نفره هم ممکنه کد ریویو بکنه ولی خیلی کمتر. ولی خیلی موقع CTO میگه آقا من میخوام کامیت کنم، میخوام IC باشم، individual contributor باشم. و اون موقع مثلا تایتل CTO میده یکی دیگه، یا CTO مثلا یه VP engineering دارن ولی مثلا اون طرف جنرالشه، خود CTO هنوز سربازه ولی خب شعرشو داره، کارش اوکیه، نرماله. مثلا میگم برعکس اینم پیش میاد، ولی اون موقع اون CTO که مثلا نرفته منیجر بشه اتلیست میدونسته خودش چنده، یه تصمیمی گرفته که آقا من میخوام کد کامیت کنم، من میخوام مثلا تکنولوژی جدید یاد بگیرم، این لایبرری آپدیت شده من میخوام این فانکشنش استفاده کنم، ولی مثلا هی بشینم پرفورمنس ریویو بزنم نمیتونم این کارو انجام بدم. مثلا یه مثال خوبش توبیش شاپیفایه، هنوز کد کامیت میکنه ولی خب پروژه‌اشو داره. این گیم دیزاینر نینتندو هم که اصلا فاوندر نینتندو هم تو زمان مرگش بازی‌ها رو کد میکرد. آره اونم یه تیپشه دیگه، ولی خب پس باید یه اسکیل دیگه قوی باشه، پس باید اورننس داشته باشی که بتونی مدیر خوب برای خودت هم حتی بیاری. میدونی میتونی یعنی اگه انتخاب میکنی که دوست داری همچنان کانتریبیوتور تو اون لول باشی، کیسی که مثلا من برای ریحون داشتم دیگه، من تو ریحون این چالش رو داشتم که پروداکت اونر باشم یا CEO باید بمونم، من نمیتونم هر دو تاش انتخاب بکنم. درست. ولی کانشس دیسیژن گرفتم که من دوست دارم با پروداکت، یعنی اگه قرار باشه دو تا تسکه که یکی قرار بره فاینانشال رو حساب بکنه و عدد بالا پایین بکنه، من ترجیح میدم اون کارو بدم به یکی دیگه بکنم. ترجیح میدم خودم تصمیم دادی بهش. آره. خودم ترجیح میدم تو پروداکت بمونم. یعنی لزوما چون من فاوندر کمپانی ام و CEO خیلی تایتل سکسی به نظر میرسه، ترجیح من اون نیست، چون من اون کارو ترجیح میدم بدم یکی دیگه. درست. الان مثلا تو بلک کارت خیلی مدل جالبی پیش اومده. CEO ما خودش پروداکت گای بوده، خودش پروداکت منیجر بوده و هنوزم دوست داره کد کامیت کنه. ایشون هم کلا درونگراست، اینتروورته. یه چیز داریم، یه چیف بزنس آفیسر بهش میگیم، سیلز گایمونه دیگه. آقا این سیلز گای خوب کمپانی‌ها میترکونه. اصلا این یه چیزی بود که جدیدن یاد گرفتیم، تا با هم صحبت کردیم درش. بعد یه CTO هم داریم، سیلز داریم، CTO داریم، یه مثلا هد اف اپس داریم. بعد آقا مثلا استراتژی میمونه. مثلا الان این مشکلات پیش اومد، ما چه جوری اینو ریبالانس بکنیم بره. این تصمیم مال من شده دیگه. ببین مثلا همین بحث اولویتی کردیم که با تجربه یاد میاد. مثلا همین حرفی که زدی، تو وقتی یواشاش تجربت مثلا زیاد میشه شاید میفهمی که آقا هایر مدیر فروش اولویتش بالاتر از برنامه نویسه مثلا، به خاطر اینکه اون مدیر فروشه میتونه با فروش محصول برای تایم بخره. درست. میدونی برنامه نویس رو اون درست میکنه. آره و همینجوری میشه اولویت. مثلا الان ما اوریجینالی با 2 تا برنامه نویس و نمیدونم 3 تا دیزاینر میخوایم شروع بکنیم. درست. ولی یواشاش میفهمیم که آقا اتفاقا شاید اولیش مثلا بر اساس کیسی که توش هستین، شاید اولیش مثلا سلزه، شاید یه چیزی ساختین، یه میوی دارین اونو میخواد بفروشه، شاید بعدش ساپورت، بعدش شاید برنامه نویس هست. ما اتفاقا تیم تکمون الان آخرین مرحله است که داریم میسازیم. این مثالی که میزنید دقیقاً الان مشکل ما هم هست. مثلا کلا ما 4 تا دیو داریم،
خیلی هم نگرانیم که آقا تیم با اسکیل شه. مثلا یه دونه راوند ریز کردیم تو آپریل 6 ماه پیش، یه راوند هم همین الان داریم ریز میکنیم 4x شدیم. خیلی چیز عجیبیه که شما مثلا 6 ماه بهتر کنی، ولی خب عددامون خیلی خوبه. و مثلا یه بحث داشتیم دوشنبه‌ای، الان چهارشنبه است، که کیو اول باید هایر کنیم. و خب جواب اول مثلا یه سری ایده دیگه داشتم، ولی خب آخر جواب این شد که آقا شما سی تی او باید دیو هایر کنه، ولی دیو بیاد رودمپ تموم شه دیگه، مثلا چیزی نذاشته بودیم، چی فیچری تو رودمپ نذاشتیم، فکرشو نکردیم و برینستورمشو نکردیم و مثلا آرکیتکچرشو ننوشتیم، همه کارهایی که باید انجام بدی که اون پی دی آر رو بنویسی، پروداکت ریکوایرمنت داکیومنت بنویسی، پی آر دی بخش. آقا اگه شما دیو بیار، یه 50 تا دیو بیار، یه نفر که 50 تا رو نمیتونه انجام بده. گفتم آقا من یه یو ایکس دیزاینر نیاز دارم. اگر این جونیور پروداکت منیجر از کاستمر اکسپریانس بشه، اون پروداکت منیجر هم فلیور دارن دیگه، تم دارن. به نتیجه به این رسید که آقا ما الان 3 تا پروداکت نیاز داریم. با که مثلا من تازه یه ماه شروع کردم، مثلا 3 تا پروداکت منیجر نیاز داریم، ولی اصلیه جونیور است که کاستمر اکسپریانسمون رو بگیره. اگر آرکیتکچرمون عالی بود، پس بشینیم اکسپریانس رو بهتر کنیم. خب این دیو اومد، دیو بگیم مثلا 2-3 ماه میکشه تا قشنگ راه بیفته، ولی راه افتاد دیگه. آقا دوام خوب باشه این میره. مثلا یهو دیدی تمام رودمپ ترکید، مثلا از بین رفت به سرعت. پس شما آقا چه تصمیما رو باید سیکونس کنی دیگه، چه تصمیمی باید گرفته بشه که فلانی انیبل بشه که بتونه کارش انجام بده که این اوتکام در بیاد. میری اول چین میگه خب این تصمیمه رو اگه نگیری کلا اینجا خراب میشه دیگه. اینجا دیو، اینجا پروداکت منیجر است. ما به اینجا رسیدیم اولویت، میگم چیز منطقی زیاد نیست. اگه مثلا فکرشو بکنیم خب دیو رو اول بگیر، دیو سخت‌تره. ولی خب آقا ما این یه سری تصمیما رو داریم بگیریم که دیلی داره. شما بخوای یه فیچر رو قشنگ خوشگل درست شده بذاری تو رودمپت، تقریبا یه چند هفته‌ای طول میکشه. فیچر مثلا بزرگ نه کوچیکش. ما این تصمیم گرفتیم آقا شما دیوار داریم هایر میکنیم، ولی من رسما باید برم الان چند تا پروداکت منیجر هایر کنم. تیممون 8 نفره. آخرش همش به این نتیجه میرسه که کار اصلی هایرینگه. دقیقاً. فقط تنها کاری که داری، چون تا ابد که نمیتونی بشین خودت همون کار رو بکنی و سخت هم است. ببین چون صبح تا شب باید بشینی آدم بگردی و ریویو کنی، رزومه و اینترویو بکنی. فول تایم جاب خودشه. آره، احساس میکنی که اون اندازه کاری که قدیم داشتی میکردی اون احساس رو نمیکنی. یه احساس بدی هم به دست میاد که آقا من اونقدی نسبت زمان قدیم اکامپلیش نیستم. ولی نکته اینه که کمپانی تو برای چند سال داری میزنی. اگه کمپانیت بلند مدته و واقعا داری میزنی، خب میارزه که اصلا اون کارو بکنی. اگه ولی داری بزن در روی داری میزنی، خب بشین خودت الان اونو بزن. ولی خب اسکیل هم با اسکیل فرق میکنه. یعنی ما داریم تجربیات خودمون رو با کمپانی فعلیمون میگیم. واقعا حرفایی که ما داریم میزنیم برای استیج دیگه است. اولویت‌های بیزنس‌های مختلف. اصلا اینو توی همین داستان استیو بلانک هم میگه دیگه. میگه آقا تو نمیتونی ورداری مدل کمپانی آی بی ام و سیلز استراکچر اونا رو ورداری، بری اورگانایزیشن چارت اونا رو نگاه کنی تو استارتاپ تو اپلای بکنی. اون برای تو کار نمیکنه. تو سال اول برای تو یه چیزی کار میکنه، سال دوم برای تو اصلا استارتاپ هم نکتهش اینه که فیگور اوت کردن و این اگه یه فرمول بود که سرمایه‌گذار نمیاد به تو پول بده که تو بری فیگور اوت بکنی، سرمایه‌گذار میاد به تو حقوق میداد، میگفت برو این استراتژی رو اجرا بکن. دقیقاً. نکته اصلی قضیه اینه که اونم نمیدونه باید چیکار کنه، به خاطر اینکه مدلش برای هر کسی فرق میکنه. اینجوری که آجی برو فیگور اوت کن دیگه، من این پولو بهت میدم، این سهامم بهت میدم، فرمولی هم نداریم، کمکت هم بهت میکنم، ولی تو برو فیگور اوت بکن ببین چه جوری کار میکنه. منم یواشاش به این نتیجه دارم میرسم که حالا یه سال فیگور اوت میکنی، 2 سال فیگور اوت میکنی، بعدش بعد این همون کارا رو انجام میدی، دوباره بعد بری کارهای دیگه رو انجام میدی. واقعا میشه تنها تسکت آدم هایر کردن. یعنی من الان دیگه صبح خواب که پا میشم میگم که من فقط کارم هایرینگ. ببین شما وقتی هر چی کمپانیت بزرگتر میشه، حالا چه عمودی چه افقی، تعداد تصمیم هایی که باید گرفته بشه چیزی نزدیک لوگاریتمی میره بالا، خیلی مثلا اکسپوننشیالی تقریبا یهو میره بالا. هر تصمیمی هم یه مقدار انرژی ازت میگیره. شما باید کانتکست رو سویچ کنی، فکر رو از یه کانتکست بری یه کانتکست دیگه، بعضی موقع ساعتی میکشه، مینیمم 21 دقیقه است که شما میتونید کانتکست سویچ بکنی. اینا همش اوورهد داره. بعد شما آقا کمپانیت بزرگ میشه، مثلا چه میدونم
برای هر پیجی که شما درست کردین دیزاین بگیم، برای هر پیجی که شما داری چیز می‌کنی، تصمیم می‌گیری، حالا هر چقدر هم تمپلیت کردی و لایبرری ساختی و فلان، هر پیج بالاخره وقت میکشه که آقا این چطور بود، چی شد، فلان نشد. حالا یه سری توی یه سری یوزر فلو هست که یوزر فلو کلیه، یه سری یوزر فلو جزئیه، شما اینا رو باید خود چیز کنید. تصمیمات میگن یه فرمول داره، با هر لایه منیجمنت نمیدونم فلان چیز به توان فلان چیز، اینو پیدا میکنم برات میفرستم. نمیتونی این همه تصمیما رو بگیری، تصمیمه رو باید دلیگیت بکنی. آقای دیزاینر، آقای هد اف دیزاین، مثلا آرت دایرکتور ما، شما هر چیزی که در مورد این باشه این دست شماست. اگه تیم ما بزرگتر شد، این شاخه برگش هم بزرگتر شد، شما هم باید چند تا دیگه زیرت بذاری. کلا میگم وقت بهترین هایرایی ان که بیاریشون برن تیم خودشونو بسازن. دقیقاً. نه که بری بیا آدم بیاری بعد باز بری برای یارو هایر بکنی. این همون داستانی که بهت گفتم وحید دیگه. این همون داستانیه که احساس کردم من این تجربه ها رو باز قبلا داشتم، ولی باز دارم اشتباه رو دارم باز دوباره میکنم و باز طول میکشه تا. ولی خب تو هر کمپانی باید بفهمی که واقعا باید میکشور کنی، کانفرم باید بکنی که آقا تو این کمپانی هم این همون مشکل است. ولی این سری من یه مقداری کانفیدنت ترم، چون اون موقع هر بار یک کوئسچن میکردم آیا واقعا مشکلت پروسسته یا واقعا مشکلت آدمته، میدونی. ولی دیگه الان، ولی حداقل دیگه باز که دور رسیدم به همون قضیه، حداقل اینو دیگه میدونم که آقا مشکل اینه که باید سریع این پوزیشن، چون خیلی تو کارت هم زیاد میکنی، یعنی اون وقت هی میخوای راجع به اون آدمی که شاید اشتباه بر اون تسک من بکنی، هی میری تسکاشو عوض میکنی، هی میری پروسسشو عوض میکنی، هی خود رمدی رو روی خود کاز درست نمیکنی. و من الان فقط اینطوری هم که آقا یا یک نفر رو میاری اون قسمت خودش رو هندل میکنه، یا اگه تو اون قسمت هنوز لگ داری پس هایر درست نکردی دیگه. درسته. ببین شما هرچی که کمپانی اسکیل میکنه دو قسمت رو باید فکر کنی. یکی اینکه چی اولویته، این که همیشه کلیه، چی اولویت. دوم چه کارهایی تو توش خوبی. کاری که توش خوبی خیلی احساسش میکنی، کاری که شما توش خوبی و استراب نداری وقتی داره پیش میاد، سری میری تو فلو و خیلی مثلا گات دیسیژن میک میکنی، خیلی راحت فلبدای میگن ملکه فکرت شده دیگه اصطلاحا. شما میدونی دقیقاً این باید کجا بره، چی بره، فلان بره، و اگرم کسی از سوال بپرسه جواب داری، مثلا بحثش اینه، کتابش اینه، آرتیکلش اینه، من اینا رو حواسم. اون سوپر پاورته. میخوای سوپر پاورت پیدا کنی، ببین آقا چه چیزایی، چه تصمیمایی شما اون احساس ازت پیش میاد. اگر میبینی که آقا داری یکی رو منیج میکنی و کارش چی میگن، نمیفهمی دقیقاً کارش کجاست، تسکاشو درست انجام داده، اولویتش، این سوپر پاورت تو نیست اون موقع. اگر داری گیج میشی این سوپر پاورت نیست. حالا اگر این یک کیس زیاد پیش بیاد پس معلومه یه لایه کم داری. مثلا آقا همه دیزاینرات مثلا داریم میگن، مثلا با دیزاینرات داری کار میکنی، اینی که مثلا یه سری مشکلای این دیزاینرها دارن که تو سختته اینو براشون حل کنی، برای همین هی چیز میگن استکاک بیشتر میشه. اون موقع معلومه که آقا شما یه لایه این وسطه، شما یه بافر باید بین خودت و این دیزاینر رو بذاری، چون یه سری کار از خودت خوشت نمیاد، ملکه ذهنت نیست، سوپر پاورت نیست. اون تصمیما رو باید دلیگیت بکنی به یه فلانی، شما برگردی به چیزی که به دردت میخوره و اولویته. این انده با هم. چون سوپرمن هم که نیستی که بخوای ادعا کنی که همه کارا رو بلدی. سوپرمن هم یه کریپتونایت شیافش میکردن میورد. آره. برای یه سری سوپر پاور داشته کمکش میکرده، میدونی. به نظر من خورشید میرفت خیار میشد. به نظر من قضیه رو اینجا ببندیم که آقا آدم درست باید بگیری، واقعا it's a teamwork. و همون حرفی که میزنن، میگن اگه میخوای سریع بری تنها برو، اگه میخوای طولانی بری با هم برو. آره. حالا اینی که داریم میگیم فقط به مثلا کمپانی اسکیل هم نیست، تو کمپانی اولیه کوفاندر میشه دیگه. آره. آدمای اولیه رو ست کن. ما تو فاندمون 4 تاییم، هممون هم آلفاییم خدا رو شکر. همه کسی چیزی بگه همه قوتیم له میکنیم دیگه. یکیمون مثلا 1000 تا انجل گروپ ران کرده و مثلا توی فامیلی آفیس بود 200 میلیون رو مثلا منیج کرده، یه ترانزکشن های خرکی این دید، اسمش کریسه، این بیست فرند منه. یکیمون اسمش یوریه، مال شیلیه ولی اسمش روسه. یوری
چیز بوده، چیف آف استاف چند تا وزیر تو کانادا بوده، قشنگ رسما دستش رو نبض دولته، همه رو میدونه چه خبره. و از اون طرف یه کمپانی ران کرد بهش میگن نیکو، که این آدمای بهش میگن سوپر انجلز، کسایی که مثلا میخواد اینوست بکنه رود مثلا 250 تا اینوست میکنه، نه مثلا 10 تا رود بذاره، 10 تا انجل معمولیه. این یه نتورک خرکی از اونها درست کرده. این یه سوپر پاور دیگه داره. شان الان 50 سالشه، این بروکر چیز بوده، بی استریت بوده، بی استریت وال استریت تورنتو. این یه مثلا یه آندرستندینگ دیگه ای داره رو اینکه فایننس چجوری کار میکنه، با کی بپرسی اپریشن چجوری باشه. منم که همش دیتا و سیستم و اسکیل، ما رسما به هم ربطی نداره چیزامون، اسکیلامون، ولی به هم میخوره، ولی با هم جمع میشه یه تیم خرکی درست کردیم. هممون هم کوفاندریم دیگه، هممون مثلا تقریبا شرمون یکیه. برای همین بود سوالمون این بود که آقا چه تصمیمایی ما میخوایم بگیریم و آقای کریس تو این تصمیمو دوست داریم؟ گفت آقا I hate this، اصلا خیلی حال نمیکنم با این. انقدر تصمیم‌ها رو شروع کردیم سگمنت کردن، دیدیم آقا رسما 5 تا شد، 5 تا قسمت مختلفه. بعد اونا رو به خودمون فیت کردیم، یه فریم ورک داره برات میتونم اینم بفرستم. فیت کردیم، آخرش هم فهمیدیم که آقا یه دونش مونده، هایر بعدیمون اونه در اومد آخر. من اعتقادم ولی همچنان اینه که تیم اولیه باید خودش بسازه، خودش باید بیلد کنه، خودش باید تاچش رو بیاره رو پروداکت، فوتش رو باید بگیری. تمام این اتفاق زمانی میفته که دیگه واقعا از اون ولیدیشن و از پروداکت گرفتی، از مارکت گرفتی، میخوای دیگه اسکیل بکنی، دیگه حالا خودت رو شروع کنی اخراج کردن. حالا من خودم از شغل دیزاین اخراج میکنم، من خودم از شغل انجینیرینگ اخراج میکنم، من خودم از شغل کد زدن اخراج میکنم، من خودم از شغل کاستمر ساپورت اخراج میکنم. یعنی تو اول که شروع میکنی تقریبا استخدام شدی برای همه این شغلا و یواش یواش دیگه خودت رو شروع میکنی اخراج کردن. آره، و این کارو نکنی اسکیل نمیکنی، نمیتونی اسکیل کنی دیگه، چون شخص اسکیل نمیشه. آره. تکنولوژی اسکیل میشه، کد اسکیل میشه. کد رو میتونی یه تریلیار بار هم ران کنی در هر ثانیه، تو یه کلمه رو نمیتونی مثلا 500 بار بگی در یه ثانیه، نمیتونی. آره واقعا سیکوئنشالیم آقا. جالبه برام. پس من همچنان دوست دارم off the record بشینم باید چیل بکنم. ولی فکر کنم اون موضوعی که 2 ساعت داشتیم با هم کل میکردیم توی پادکست دوباره بلند فکر کردیم، دوباره اومد. یعنی آخرش هم واقعا اون فراستریشن اینه که من فکر کنم از کار و اینا نیست، از هنوز آدمای درست رو پیدا نکردن است. از اونجا داره میاد. یعنی منم الان که دارم دیپ‌تر دارم نگاه میکنم اینجوریام که آقا نسبت به این قضیه فراستریتدم، نه به خاطر اینکه مثلا چالنجر رو حل نکردم، مثلا یه سوال جلو حل نکردم، به خاطر اینکه هنوز اون آدمی که قراره به این روی این سوال کار کنه رو من پیدا نکردم. میگن پادزهر نگرانی اعتماده. اگر نگرانی باید یه چیزی بیاری که اعتمادتو جلب کنه. اگر خودت نمیتونی پس یه شخص دیگه. آره دقیقاً. good. دمت گرم. این پادکست کاملا ارگانیک بود. یعنی اصلا نه قرار بود بریم ضبط کنیم، نه قرار بود که برنامه‌اش داشته باشیم. دفعه قبل گفتیم میگم تم ست کنیم، تمام ست نکردیم. عالی بود. امیدوارم که مثمر ثمر. دمت گرم. فدات باشم عزیز. گود من. قربونت برم.